گوش کنید برادر نه شما یک بار من گوش کنید من درباره آداب و اخلاق گپ میزنم مراد ما آداب و اخلاق خرم نیده اگه شما یک عیب نمیشن شما به همین یک آدم معلم میبخشید کمتر نوشیدن در کار دیگه من ننوشیدیم من عیب هم نمیده شما عائله دارید شما فرزند دارید شما خدایا شکر بس شوفر اگه همین نگیردم خیلی که آدم شما یک دقیقه من گوش کنید شما کی ما شما رو گوش میکردی اما این خیلی آدمی بجل من اکنون میبینم چندین بار نخواد که آدم گوش نکند به هر حال شما فرزند دارید شما شان شما به عیب دیم خیلی مرده که بس خیلی عیب تو این درجه هم نمیده نوشیدن یک معیار دارد سطحی آدم شما گوش نمیکنید یا استده شوفر استده میشه دوره میشه عیبم درستن در کرده دوره میشه من فرویم کجا میفروید؟ فرید سطحی آدم شد شما پول شما رو من میتیم فهمیدید؟ چی گپی خودشی؟ های کنه شوفر اینو نمیفهمن آدم نمیفهمن اینو آدم اینو نمیفهمن من برادر وای علف کی بود نازک نمیفهمد بیهوده نگفتن کی گرباده خوری تو با خیرتمندان خور یا با سنمی لاله روخی خندو خور با چی بود؟ گاه خورو کیم چی بودو کم خورو با چی بود؟ فاش مکن ایخه همین دیگه آدم نمیفهمن این مردم آدم نمیفهمن افسوس علیکم السلام بچه هم و تو در این هوای شمال ایستاده هم درونی ایستگاه درونی ایستید خودتر نمی؟ جان ایستایم و درونی همون ایستگاه درونی ایستید؟ درون همین اصنافکر شمال خنوک پیش پاهات برا خالت فتینج بندم خوب ایدرده که ای شما آی درون اصنافکر نمیشه دروندم بچه هم شما؟ آی ایده انا یا حال سر ماشین زیر برا بچه آی اصنافکر آی ناموس هم مکنه درنی اصنافکر درویم آی اصنافکر بینه یکم اصنافکی آباد نستای همه هرچی گفای بیزیم نویستگیم بچه هم ناموس هم مکنه درنی درویم جمع به برابر او حالا هرچی نویستیم بچه هم ایش فهاد مرا خالت آدم شرمه داره دی اصنافکی او حالش بی بچه می همه اصنافکا هم خیلی هن ترماش دی وقتی برف باروش دی آخه ناموس ما میکن گفای بیزیم نویستگیم بچه هم هیچ که نیست همینه یه فخر آها که خدا گرفته که همین سفید که تازه کنه که همین یه مسلمون همه گذارشینه یه حالش بینه یعنی یک دور بینه یه حال اینا بینه نه بچه هم چقدر نداری انا خدا دیا آدمی رنگ دارن ای بچه هم آخه هم یه فخر آها که خدا گرفته همین ریمو کنه یک از راست چینه و دخترو ما میدر ناموس هم نکمی دارین هر گپای بیزیم نویستگیم بچه هم در دیداد مرا باید خورا ماشینی من همین ماشین میرسه بچه هم اینا بچه هم ایسه بچه هم پیش پان مرا خالص صدمی مره بچه هم
صدوی میره کیا داری ماشین؟ باری صاحب این کس پول نمیدی اما برداشتن نمیگرم خرس این خرس بله روم سیاهی چی بلا روم سیاهی ای بچه این کیا یه دنگه به پرتایی نبود روم سیاه کردن این مست اگشه پرتاف دنگ برا خاله جون خالا اینجا بیا انه یه پیش پهان مرا خالا خود این بعد مایی خوبه دردی که یه یو در این بیگوی روزی شما کجا بره بی؟ بچه ما خونم رفت ما خونه منم بچه اگزام جمچین که کمتر خوری نمیشه بچه این خب مردک هم تی باشه تو زندگی داری بچه کش داری و آیله داری این خوره اقرم میره بس که اون سیاه کردن این داشتن سیاه آه خاله من نگوش کن تو با هم شافرش دیگه ای بچه هم گل خب در این سن سال ها آدم در من گرد زدن میمونی یا نه؟ آها گرد زدن اون سیاه ای چی بلا بوده ناشکری همین شافر گوش کن شایدون من وسوسه کرد صدای اون سیاه چی وسوسه؟ وسوسه کرد صدای که همین خاله را یک مشت دارم و دهانه میزنی استغفرالله گو بچم استغفرالله گو اینجا شین با آروم شو با شین بچم شین اول شین آروم شو آدم گپ شیطون نمیگیرد آدم استغفرالله میگو 3 بار استغفرالله گویی شیطون نمیشه خاله نمیشه گوش کنید خاله همین شیطون من نمون صدای وسوسم که صدای وسوسه چی وسوسه نکنه گفت صدای گوید کی؟ هم گپ شیطون نمیگیرد نخواهم که مرده که بزرگ خوشو خیلی گپ شیطون گیری میگوید که همین خاله را لغشم استغفرالله گویا آدم گپ شیطون نمیگیرد نخواه خیلی گپ شیطون گیری چند بارد گویم استغفرالله گو آروم شو بچه ها نمیشد چی بلهایم ناشمی همون شافر شد کجا شد مست ها در این خطا برا این خند کو در رو دم خند آقا ناشمی شد دم خند کجا شد یه ماشین نمیداد استان با برا خاله دردی بیدوار خواهم همین شیطون من وسوسه کرد چه وسوسه نکند هم دسترت خدا به دست زند میگوید که انا همین خاله را پول میدی چه؟ همین خاله را میگود پول میدی انا همین گبی شیطون نگیرم یا نگیرم بچه آدم اقی رو نمیشد کمتر خوردن در کار کمتر عرق نوشیدن در کار بچم آدم اقی رو نمیشد یه بار نیم بار با همه گپ شیطون هم گرفتن در کار این کمپیر شوخی را نمیفهمد او وای پول نفقی مادرم بود